Son dürbün sale. 5 sale. از اوگارشیدن به جلو بود از خاطر گوشنگی خو همی تاشیدالی و هم شی ندارم من بتیر من 1 لک روپیه تخمینا قرضدار شدم از این خاطر احتیاج که میشه شی که نیه اینا رو میفرشه. امیر میگم براش که ما خیلی گل سرگردانی لالیبونی گوشنگی لقی داریم.